ما در حقیقت با دوستان همیشه بحث سر این بود که خلاصه طراحی چیه. تعدادی از دوستان من خیلی روی درست بودن طراحی تاکید میکردن، اما بلافاصله من همون موقع به ذهنم میرسید که این درست بودن چه معنایی میده. درست بودن برای میتونیم به طور ضمنی معناش این باشه که در انطباق با چیزی قرار گرفتن. مثلا اگر کسی میگفت طراحی درسته، من به خودم میگفتم که یعنی این که منطبق با چیزیه که روبروی من قرار داره، یا انعکاس عین به عین اون، این برای این داره میگه طراحیت خوبه. و بعد نتایجی که میگرفتم این بود که حتی اگه نظرشون این باشه، پس من اگر اینو بپذیرم باید بخش عمده‌ای از تاریخ هنر رو کنار بذارم. باید بیشتر جستجو کنم ببینم آیا میتونم تعریفی بکنم که همه اینا توش جا بگیرن. نقاشی ایرانی هم توش جا بگیره، کما اینکه من نقاشی ایرانی میپسندم، بیزانس هم توش جا بگیره، میکلانج هم جا بگیره، پیکاسو هم جا بگیره. و بعد به این نتیجه رسیدم که باید خیلی فراتر از انطباق با چیزی باشه طراحی. و تعریفی که بهش رسیدم این بود که طراحی در حقیقت رابطه بین خطوط و سطوح، این رابطه رو نقاش برقرار میکنه، اما بر حسب نگاهی که نقاش به اشیاء داره یا جهانبینی که داره، نوع این رابطه عوض میشه. طبیعیه که یه نقاشی که یا یه طراحی که نگاه دینی داره این رابطه رو دینی برقرار میکنه، یا نقاشی که نگاه مادی داره دنبال این رابطه میگرده که تأثیر مادی خودشو بذاره. اما این رابطه همیشه باید برقرار باشه. کسی که یک اندام عین به عین مطابق با اون چیزی که روبروش قرار داره میکشه، آیا این تعریف در مورد اونم صادقه؟ بله صادقه. به این معنا که وقتی که من کسی رو میکشم که روبروم نشسته، در قدر یک رابطه شناخته شده رو وارد میکنم، رابطه‌ای که ما به تجربه میدونیم متوازنه. به این معنا که تو اگر کسی رو بکشی و که روبروت قرار داره بکشی، یا روبروت بایستاده بکشی و مثلا استخون رونشو بلندتر بکشی، بیننده میفهمه که این استخون نمیتونه مال یه آدم عادی باشه، این استخون، این اندام فرو میریزه. در این صورت میگه طراحیت خوب نیست، طراحیت درست کن، یعنی در انطباق با تجربه من قرار بده اینو. و وقتی استخون رونشو کوتاه میکنه، یعنی به نحوی که منطبق میشه با تجربه اون از زندگی، میگه طراحیت خوبه. طراحی به هر صورت محصول ذهنه، هیچ فرق نمیکنه. موقعی که همه چی در حال شدنه، انطباق اصلا معنی نمیده. حتی عکس هم انطباق نداره، چون در اون لحظه، در لحظه که شاتر باز میشه و بسته میشه، اتفاقی افتاده فقط ثبت نشده، یا اونقدر اون اتفاق کم بوده که چشم قادر نیست اون تفاوت رو متوجه بشه و ما ثابت میبینیمش، ولی به هر صورت اتفاقی که افتاده. من تعریفی رو که از طراحی کردم اینه، این تعریف هیچ جای دیگه وجود نداره. تعریفات بدون استثنا همه شاعرانه، روی تأثیر اون طراحی حرف میزنن. مثلا میگن باید اثر خوبی رو تو بذاره یا حس خوبی رو منتقل کنه، که تعریفی که من میگیرم در حقیقت همه اون جنبه‌ها رو ازش میگیره. چون من به این نتیجه رسیدم که خب ما طراحیایی داریم که اصلا به این منظور کار میشه که تأثیر رو تو نذاره، و وقتی تو تأثیر رو بخشی از تعریف طراحی میگیری، مثل اینکه اون نوع طراحی رو کنار میذاری دیگه. میگه نه، مثلا فرض کن طراحی‌های کوربه برای این کار میشه که تأثیر روی تو نذاره، چون میگه کار من یه کار گزارشیه کاملا،
در حقیقت رئالیست‌ها اینطوری معتقدن. پس من نمیتونم بگم حس حتما بخشی از طراحی باید باشه، اما نمیتونم کوربرم به عنوان یک طراح کنار بذارم. به این نتیجه میرسم که چیزی که مشترک بین همه انواع طراحی ها باید اون رابطه ساختارمندی باشه که بینشون برقراره. در این صورت طراحی بیشتر از این که انتقال حس باشه، انتقال ساختاره. توی آموزش الفبا داریم که تو به هر صورت باید آشنا بشی با اینکه چه ابزاری دستته و اصلا چطوری نگاه کنی، رابطه اشیا رو چجوری ببینی که این الفباست. تو وقتی مثلا میبینی که بین دست و تنه من مثلا 3 سانت فاصله است و بینش یه مثلث حالا ایجاد شده، این در حقیقت چشم تو داره تمرین میکنه که بتونه این اول اینو ببینه، چون اگه این تمرین رو نداشته باشه اصلا نمیبینه. مثلا من اگه دستمو اینجوری کنم، کسی که نقاشی نکرده انگشتامو میبینه، ولی کسی که کرده مثلث‌های توشو میبینه. در حقیقت این فضای منفیشو بیشتر میبینه. وقتی این کارو کردی، این تمرین طراحی، خود طراحی نیست. حالا تو با تکیه به این توانایی میتونی شروع کنی طراحی کردن. آره، وقتی تو تونستی این دستو بکشی با همه ویژگی‌هایی که توی فضای مثبت و منفی این هست، من میفهمم که تو آره الان چشم توانایی دیدن رو داره، ولی اون موقع این بحث شروع میشه که خب حالا تو همه اینو میخوای بکشی، چون همش بی‌معنیه، یعنی همه تیرگی روشنی همه اینو میخوای بذاری یا نه؟ اگه همه تیرگی روشنیشو بذاری که این داره عوض میشه تون بقیه‌شو چیکار میخوای بکنی؟ نور که ثابت نمیمونه. در این صورت تو باید انتخاب کنی. درسته؟ و انتخاب یعنی این که تو چه توازنی برقرار میکنی بین اون رابطه چیه؟ رابطه رو چجوری برقرار میکنی بین این مجموعه؟ یا مثال واضح‌تری بزنم، اگر مثلا تو موی یک نفر رو میخوای بکشی، خلاصه چند تا خط میخوای بذاری اینجا؟ میخوای بشماری دونه دونه خط موهاشو یا نه انتخاب میکنی میگی من 12 تا خط میذارم؟ اینکه این 12 تا خط چجوری کنار هم قرار میگیره و چه رابطه‌ای داره، اون کار طراحانه است. طراحی خوب تصویریه که رابطه‌ای رو تولید میکنه بین خطوط و سطوح که به اهداف خودشون میرسن. حالا اهداف یعنی چی؟ یعنی تو امکان داره یک کاری بکنی کاملا ساختارمند اما به اهدافش نرسیده. مثلا تو می‌خواستی یه نقاشی، یه طراحی دینی بکنی، به طراحی ضد دینی میرسی. از نظر من طراحی خوبی نیست اون. اما یه طراح خوب به هدف خودش هم میرسه. مثلا میگه من میخوام یک کوزه خیلی مادی بکشم. در این صورت سطوح و خطوط رو طوری کنار هم میذاره که کاملا به تو انتقال پیدا میکنه که این یه وجودیه که تو باش مواجه شدی، روی زمین قرار داره. برعکس امکان داره یه طراحی بگه نه من میخوام یه کوزه‌ای بکشم که کاملا آسمانی بودن توش باش مواجه بشی. وقتی اون به اهداف خودش میرسه طراحی خوبیه.